سلام رفقا، مستر سیگنال هستم. به چنل یوتیوب من و دوره EST خیلی خوش اومدید. امیدوارم که جلسات قبلی رو با دقت دیده باشید، چون هم راجع به نقطه ورودها صحبت کردیم، نقطه زنی ها رو بهتون آموزش دادم، تکنیک بهتون گفتم، هم راجع به استاپ گذاری، چجوری استاپ مطمئن بذاریم، چجوری استاپ کوچیک بذاریم، تکنیک های استاپ گذاری کامل بهتون آموزش دادم. اما نوبتی هم باشه دیگه، وقت نقطه خروج یا تارگت گذاریه. وقتشه که تکنیک های تارگت گذاری رو بهتون بگم که چقدر این مبحث جذابه، چقدر مهمه. همون اندازه که استاپ گذاری و نقطه ورود برای ما اهمیت داره، نقطه خروج هم به همون اندازه برای ما اهمیت داره. براتون پیش اومده بازار تا نزدیک نقطه تارگتتون، یعنی اون تارگت آخریتون میاد، تارگت رو تاچ نمیکنه و میره استاپتون رو میزنه، میره ریسک فریتون رو میزنه و سود از دست میدید. یعنی این سود از دست دادنه به اندازه همون استاپه درد داره، اذیت میکنه، برایندتون رو خراب میکنه. اگر این اتفاق خیلی براتون پیش میاد، مثلا از 10 تا معامله 6 تا 7 تا 8 تاش این اتفاق براتون پیش میاد، دلیلش اینه که تارگت گذاریتون مشکل داره. بد تارگت میذارید، نمیدونید کجا باید از معامله خارج بشید. پس بهتون پیشنهاد میکنم همراه من باشید و این تکنیک هایی که در رابطه با نقطه خروج یا تارگت گذاری میخوام بگم و حتما نوت برداری کنید و داخل استراتژیتون سعی کنید ازش استفاده کنید. از این جلسه دیگه ما راجع به نقطه خروج و تارگت گذاری قرار صحبت کنیم. همونجور که در جریان هستید، تو دوره EST من بهتون 16 تا تکنیک یاد دادم که نقطه ورود، استاپ گذاری و نقطه خروج یا تارگت گذاری شامل این 16 تا تکنیک میشه. یعنی 16 تا تکنیک روی این 3 تا مورد داره تمرکز میکنه و در نتیجه شما وین ریت بهتر و ریوارد های بهتر میتونید بگیرید. یعنی هدف این دوره، هدف دوره EST اینه که کیفیت معاملاتتون رو ببره بالاتر، وین ریت بهتر و ریوارد بهتر رو برای شما داشته باشه. اگر که این ویدیو اولین ویدیویی که از من دارید میبینید و ویدیوهای قبلی، جلسات قبلی رو ندیدین، لطفاً چنل یوتیوب رو برید از اول ببینید. جلسه مقدمه من توضیحات کامل دادم که داخل دوره EST ما قرار چی کار کنیم و دنبال چی هستیم و جلسات قبلی قطعا مهمه، اونا رو ندیده باشید طبیعتا اینجا به مشکل میخورید. حتما اونا رو ببینید. طولانی هم نیست، خیلی دوره خلاصه و کاربردیه. همه رو زمان بذارید ببینید تا به این جلسه برسید و از اینجا به بعدم برای تارگت گذاری تکنیک هایی که بهتون میگم و استفاده کنید که چیزایی که خودم استفاده میکنم و میدونم به دردتون میخوره. تو این جلسه میخوام بهتون بگم چجوری نقطه خروج مطمئنی داشته باشید. یعنی وین ریت این تکنیکی که میخوام بهتون بگم خیلی بالاه، درصد برد بالایی داره دیگه، تعداد زیادی از معاملاتتون تارگت میخوره. نقطه ورود و استاپتون مهمه که باید قبل از این مورد ست کنید. تو جلسات قبلی تاکید کردم، بهتون گفتم نقطه ورود چقدر مهمه و بعدش استاپ گذاری و بعدش نقطه خروج. اون دوتا رو که خوب ست کنید با این تکنیک میتره کنید. یعنی عالیه این تکنیک. و تکنیکی که امروز میخوام بهتون بگم تو این ویدیو، تو این جلسه میخوام بهتون بگم، ریوارد بالایی ممکنه بهتون نده، بستگی به نقطه ورود و استاپتون هم داره، ولی ممکنه ریواردهای بالایی به شما نده، اما وین ریتش بالاست و دقت خیلی بالایی داره. این تکنیک خیلی به تریدرهایی که اسکلپر هستن، تریدرهایی که به قول معروف موج سواری میکنن، یک روند و سوار نمیشن، میان تیکه تیکه معامله میکنن، شورت لانگ شورت لانگ، یا اصلا یه تیکه کوچیکی رو فقط میخوان معامله کنن، این تکنیک خیلی بهتون کمک میکنه بچه‌ها. نقطه خروج دقیقی رو به شما میده که با درصد برد بالایی تاچ بشه با خیال راحت و میبینید که از اون نقطه‌ای که شما خارج شدید بازار یا تغییر روند میده یا اصلاح میده و شما نمیخواین اون اصلاح رو دیگه داخل بازار باشید، میخواین همین یه تیکه رو بگیرید و برید و این تکنیک به شدت دقیقه و به شدت بهتون کمک میکنه. پیش نیاز این جلسه و پیش نیاز این تکنیک اینه که شما تو دوره مقدماتی کار با فیبوناچی رو به خوبی یاد گرفته باشید
و جلسات قبلی که من راجع به فیبوناچی داشتم باتون صحبت میکردم، تکنیک 0.5 و 0.618 رو توضیح میدادم، اونا رو دیده باشید، چون این جلسه هم با فیبو کار داریم و میدونید که ابزار فوق‌العاده کاربردی، دقیق و درجه یکیه و این جلسه هم قراره از همین ابزار استفاده کنیم. برای 3 حالت این تکنیک رو استفاده میکنیم. 1، زمانی که داخل تریدینگ رنج هستیم و اونجا داریم ترید میکنیم، سقف و کفا رو ترید میکنیم. 2، زمانی که تریدینگ رنجمون شکسته میشه و حرکت بعدیش رو میخوایم شکار کنیم، میخوایم معامله کنیم. و 3، زمانی که داخل یک روند، یک کانال هستیم و داریم این سقف و کفا رو ترید میکنیم و فعلا تو کانالمون بازار داره حرکت میکنه و سقف و کفای داینامیکمون رو داریم که بهتون گفتم خیلی مهمه اینا رو درست ترسیم کنید و داخل این حالت داریم ترید میکنیم. پس این 3 حالت رو ما از این تکنیکی که داخل این جلسه بهتون آموزش میدم استفاده میکنیم و میتونه نتیجه خوبی داشته باشه. قبل از اینکه بریم روی چارت و براتون مثال بزنم، ترسیم کنم، میخوام ازتون تشکر کنم که تا اینجای کار همراه من بودید، چنل رو سابسکرایب کردید و لایک و کامنتاتون برای من خیلی ارزشمنده. حواستون به پیج اینستاگرام هم باشه و از سیگنال هایی که رایگان براتون میذارم داخل کانال تلگرام حتما استفاده کنید. کیفیت معاملات رو میبینید و بیشتر سعی کنید اصلا جنبه آموزشیشو ببینید، سودش به کنار. سعی کنید ببینید من چجوری از بازار دارم سود میگیرم و همین 16 تا تکنیکی که داخل دوره EST بهتون گفتم و چجوری تو معاملاتم استفاده میکنم. یکم فکر کنید متوجه میشید. این جلسه میخوام فقط برم روی چارت و فیبو بندازم براتون، یعنی چیز دیگه قرار نیست براتون بکشم و توضیح دیگه بدم. توضیح اصلی همینجاست، خیلی خلاصه و کوتاه. ما با عدد 0.5 فیبو با عدد نیم فیبو کار داریم. اینجا جاییه که ما از معامله خارج میشیم. اما اینکه فیبو رو چجوری ترسیم کنیم که روی نیم خارج بشیم مهمه. اینو دیگه درصد زیادی از بچه ها میدونن که روی نیم و 0.618 بازار واکنش نشون میده، یعنی اون ناحیه مهمیه. این 2 تا عدد مهمیه. اما خیلی وقتا پیش میاد که این 2 تا خط شکسته میشه. ما کی و چجوری اینو بکشیم که بتونیم بهترین نتیجه رو بگیریم و اونجا خارج بشیم از معامله. یه وقت هست که این خط میخواد شکسته بشه و خارج شدن ما اونجا، تارگت خروج ما اونجا اشتباهه. ما نباید این اشتباه کنیم. این نکته که الان میخوام بهتون بگم تئوریه، اینو بنویسید. آخرین حرکت، آخرین روند، اون آخرین حرکتی که داشتیم و فیبوش رو ما باید ترسیم کنیم. میدونید که از پایین به بالا و از بالا به پایین چجوری ما فیبو رو ترسیم میکنیم. اگر هنوز در جریان نیستید و دقیقا نمیدونید نگران نباشید، تو ادامه کلیپ براتون رو چارت، رو لایو بازار، رو گذشته بازار مثالش رو میزنم. آخرین روند و اون تیکه که داریم معامله میکنیم و اونجا فیبوش رو میکشیم و تارگت خروجمون میشه نقطه نیم فیبو. اونجا تارگت رو ست میکنیم. حالا اینجا 2 تا اتفاق میفته. 1، بچه‌هایی که تارگت رو ست میکنن و معاملهشون همونجا بسته میشه. 2، بچه‌هایی که تارگت رو ست نمیکنن و تو اون ناحیه میخوان دستی خارج بشن. هر 2 حالت درسته و هر 2 تا کار ما میتونیم انجام بدیم. اگر براتون سوالی که خود من کدوم حالت رو استفاده میکنم، من حالت دستی رو بیشتر استفاده میکنم. تارگت آخرم رو ست نمیکنم معمولا، ولی حواسم هست که روی اون ناحیه که رسید، اونجا ناحیه که تصمیم میگیرم دیگه. چه اتفاقی میفته که من و اون دوستانی که تارگت رو میخوان دستی ببندن اونجا صبر میکنیم و نمیبندیم. اگر به نیم رسید و اونجا زیاد کندل های خوبی ندیدیم، یعنی حمایت مقاومت خوبی ندیدیم، شکل کندل ها، پرایس اکشنی، شکل کندل ها رو متقاعد نکرد که اینجا میخواد حمایت یا مقاومت خوبی داشته باشه، نمیبندیم. این یه نکته است، اینو بنویسید. اگر حرکت به سمت خط نیم ما یک حرکت قوی بود، مثلا با یک کندل فوق‌العاده قوی ماریبوزو اومده بود،
با 2 تا کندل فوق العاده قوی اومده، یا 2 3 تا کندل قبل شادوهای خیلی عجیب غریب و حرکت‌های اینو متوجه میشیم دیگه، از روی کندل شناسی متوجه میشیم چه اتفاقی میفته. اگر حرکت‌ها خیلی قوی بودن روی خط نیم نمیبندیم، صبر میکنیم، و اگر زیر خط نیم تایید دیدیم یا بالاش تایید دیدیم، بستگی داره شورتیم یا لانگ دیگه، تایید دیدیم، این تایید که میگم یعنی همون قدرتی که اومده بود و ادامه داده، اونجا دیگه نمیبندیم، اونجا ادامه میدیم تا سود بیشتری بگیریم. حالا راجع به این که این نبستن معامله رو تا کجا ادامه باید بدیم و کجا اصلا نبندیم، اینو من یه ویدیوی اختصاصی دیگه قراره براتون بذارم. اما تو این جلسه میخوایم بگیم که آقا رو نیم ببندیم، روی نیم ببندیم. پس این 2 حالت رو داریم. یادتون باشه تو جلسه بعدی یک جلسه اختصاصی بهتون میگم که کجا اصلا رو نیم نبندیم و تا کجا باز نگه داریم معامله رو، تا کجا میتونیم ادامهش بدیم که نهایت سود رو بگیریم. اما تو این جلسه میخوایم روی نیم ببندیم و وقتی تصمیم داریم رو نیم ببندیم بهتره که ستش کنیم، یعنی دیگه دو دل نشیم، ریواردمون 1 2 3 هر چیزی است بپذیریم و روی نیم خارج بشیم. و این کاریه که معمولا بچه‌هایی که اسکلپ میکنن، بچه‌هایی که سوینگ ترید نیستن، این حرکت رو از قبل میزنه، این تارگت ست شده، تارگت خودش بسته میشه. اینکه گفتم تارگت خودش بسته میشه منظور اینه که معامله خودش دیگه بسته میشه، تارگت رو میزنه و بسته میشه، دستی نمیبندن. اما ما میتونیم دستی هم ببندیم ولی صبر کنیم واکنش به اونجا رو ببینیم. فقط نکته کار اینه که ما اون حرکت آخره رو درست علامت زده باشیم و نقطه ورود جذاب و خوب داشته باشیم که استاپ خوبی هم براش بتونیم ست کنیم، که بهتون آموزش دادم تو جلسات قبلی که اینجایی که میخوایم نیمو ست کنیم روی نیم خارج بشیم، ریوارد معقول، اول ریوارد معقولی داشته باشه، بعد میتونه ریوارد خیلی خوبی به ما بده. ولی اگر نقطه ورود بد باشه، استاپ بد باشه، ریوارد معقولی برای ما ممکنه نداشته باشه و در نتیجه اون معامله بی ارزش باشه، ارزش ریسک نداشته باشه. بهتون گفتم همیشه معامله باید ارزش ریسک داشته باشه. برای چی داری ریسک میکنی؟ چه عددی رو قراره بهت بده؟ چه ریواردی رو میخواد بهت بده؟ چه دقتی داره؟ این دقت از وین ریتش میاد که ما وقتی از این تکنیک استفاده کنیم، از نیمه فیبو استفاده کنیم، دقتش بالاست، یعنی تیپی زدنش احتمالش بالا. اگر روند اشتباه تشخیص نداده باشیم، حرکت اشتباه تشخیص نداده باشیم، درصد بردش خیلی بالاست. همراه من باشید دیگه، بریم روی چارت و اونجا بهتون نشون بدم که فیبو رو من چجوری میندازم و تارگتم رو چجوری ست میکنم. خیلی ساده است، ساده که میگم واقعا ساده است، ولی به شدت قوی و کاربردیه. به خاطر همین دوست دارم این جلسه و این تکنیک رو یاد بگیرید. شاید هم بلد باشید و قبلا استفاده کرده باشید، نمیدونم، اما وظیفه منه که من این اطلاعات رو بهتون انتقال بدم و شما هم بتونید ازش استفاده کنید. پس همراه من باشید تا بریم روی چارت ببینیم چه خبره. خب اولین مثالی که میخوام براتون بزنم، میخوام روی تریدینگ رنج، یعنی وقتی که ما تو دل تریدینگ رنج هستیم و میخوایم از این تکنیک استفاده کنیم که نقطه خروجمون رو مشخص کنیم. داخل تریدینگ رنج خب ما سقف و کفا رو ترید میکنیم دیگه، و به عنوان مثال من میخوام بهتون بگم که اینجا من وارد معامله لانگ شدم، به هر دلیلی با هر استراتژی من اینجا یک معامله لانگ رو ست کردم و استاپش هم مثلا پشت همین شادو. به هر دلیلی با هر استراتژی من استاپم رو این زیر ست کردم. حالا با تکنیک فیبو که بهتون گفتم، نیمه فیبو میخوام نقطه خروجم رو ست کنم. نمیخوام خیلی ریسک کنم. درسته سقف و کف و ترید میکنیم، من نمیخوام ریسک کنم چون یه وقتایی مثل اینجا میبینید بازار تا سقف نمیره، یعنی کامل اون بالا پایین رو تاچ نمیکنه. نمیخوام ریسک کنم، میخوام نقطه خروج مطمئنی داشته باشم، درصد برد بالا داشته باشم. خب این کف ماست، نقطه ورود من اینجاست. شما فکر کنی این سمت این ور رو اصلا نداریم. خب من کجا رو میام فیبو میندازم؟ آیا این قله رو میام میندازم یا این یا بالاییش؟ ببینی حرکت آخر شروعش از اینجا بوده، از این بالا بوده.
میام از اون بالا اینجا فیبومو ترسیم میکنم تا این شادوی پایین. خط نیم تارگتمو میذارم روی خط نیم. اولین خط قرمز رو میبینید؟ این خط نیم منه. اینجا میشه تارگت من با یک اینو اینجا علامت بزنم براتون. میخوام فیبو رو رو چارت پاک کنم یکم خلوت‌تر بشه بهتر ببینید. اینجا رو میبینید یک گره معاملاتی شکل گرفته. اینجا نقطه خروج مطمئن منه. ممکن بوده بازار بیاد اینجا و از اینجا دوباره به سمت استاپ من پایین حرکت کنه. نقطه خروج مطمئنیه. ریوارد 0.75 برای من زده. خب کمتر از حتی ریواردیه که ممکنه برای من منطقی نباشه. ممکنه برای شما منطقی نباشه، ممکنه برای یه نفر منطقی باشه. ممکنه شما با استاپ کوچیکتری اینو گرفته باشید و ریوارد خوبی بهتون بده. مثلا استاپتون زیر این شادو باشه. 1.29 1.3 رو به ما بده، ریوارد 1.3 رو داشته باشه یا اصلا ریوارد 1/1 داشته باشه. اینجا ما صحبتمون روی اون دقت تارگت است که وین ریت بالا داره، درصد بالایی تاچ میشه. نمیخوایم ریسک کنیم، میخوایم با خیال راحت سودمون رو بگیریم. این تکنیک به ما جواب میده. داخل توضیحات قبلی من بهتون گفتم هر چقدر ما نقطه ورود جذابتری داشته باشیم که بهتون تکنیکاشو گفتم و استاپ جذابتر و بهتری داشته باشیم میتونیم ریوارد بهتری بگیریم که لازمه این اتفاق اینه که جلسات قبلی که راجع به نقطه ورود و استاپ گذاری صحبت کردم و دیده باشید و بدونید باید چی کار کنید. به عنوان مثال به هر دلیلی من اگر نقطه ورودم پایین تر بود خب میتونستم ریوارد بهتری بگیرم یا استاپم کوچیک‌تر بود میتونستم ریوارد بهتری بگیرم. اصلا روی این قضیه دیگه اینجا نمیخوام توضیح بدم و صحبت کنم. قضیه اینجاست که ما اینجا باید خارج بشیم. این خط سفید رو میبینید، خط نیم فیبو، جاییه که ما باید خارج بشیم اگر میخوایم این تکنیک رو اجرا کنیم. اگر دیدتون به اینه که با خیال راحت از معامله خارج بشین با یه درصد برد بالا، برید تست کنید ببینید چند بار اگر روی نیم فیبو خارج می شدید نقطه خروج جذابی بوده و سود می کردید، یعنی کیفیت معاملات بالا بوده. حالا مثال بعدی رو میخوام تو حرکت برگشت، یعنی ادامه همین روند بهتون نشون بدم چه اتفاقی میفته که اگر روی نیم خارج نشیم استاپمون میخوره یا سود از دست میدیم. به هر دلیلی من میخوام اینجا وارد معامله شورت بشم، استراتژیم اینجا بهم نقطه ورود داده یا اصلا رو همینجا، خب اینجا ورود داده که من وارد معامله شورت بشم، استاپم هم پشت این قله است به هر دلیلی. حالا میخوام تارگتم رو ست کنم. من برای این معامله تارگتم کجا باشه؟ کاری که میکنم اینه که فیبوناچی رو میارم از این پایین، از این شادو پایین به این قله که اینجا داریم بالاترین قله ترسیم میکنم. این خط سفید مال اون فیبوی معامله قبلیه. اینو میارم میذارم اینجا. این خط قرمز نیم ما فیبوی ما اینجاست. تارگتمو ست میکنم روی نیم. تارگت رو ست میکنم روی نیم. فیبو رو پاک میکنم یکم چارت خلوت بشه. همونطور که میبینید اینجا خط نیم منه، خط نیم فیبوه. ریوارد 1.9 رو هم برای من داره و این تقریبا به اندازه یه دونه ریوارد دیگه پایین ترم رفته و از اینجا اومده رفته بالا. یعنی معامله رو ما اگر اینجوری بیایم ادامه بدیم، یعنی اگر ما ریسک فری داشتیم یا هر چیزی تا نقطه ورودمون برگشت داشته. خب خیلی‌ها نمیخوان وقتشون رو اینجا هدر بدن، میخوان خیال راحت از معامله خارج بشن، نمیخوان درگیر این اصلاحات بشن و دقیقا رو خط نیم ما از معامله‌مون خارج میشیم. اینجا نقطه ورود جذاب داشتیم، استاپ جذاب داشتیم، ریوارد معقول و خوبی هم گرفتیم. ریوارد 2 ریوارد خوبیه، ریوارد جذابیه و اینجا تونستیم بگیریم. ولی معامله قبلی نقطه ورود خیلی جذاب نبود، استاپمون خیلی جذاب نبود و ریوارد جالبی هم به ما نداد. اما اینجا داریم میبینیم که با همین تکنیک نیم فیبو که نقطه خروج مطمئنی هست تونستیم ریوارد خوبی هم بگیریم. یعنی همیشه اینجوری نیست که ریواردش پایین باشه، یه وقتای ریوارد خوب هم به ما میده. توی این معامله یه اتفاق دیگه هم افتاده. گفتم بهتون به نیم رسید ما واکنش رو میتونیم ببینیم برای اون دسته از
بچه‌هایی که دستی میخوام ببندن. ببینیم واکنش چیه. گفتم اگر حرکت قوی بود، ببینید با حرکت قوی اومده به سمت نیم، احتمال شکستش بالاست و نیمو شکسته. میبینیم با حرکت قوی هم شکسته، یعنی میشده تا این پایین رو گرفت، ولی اینجاها دیگه اون قدرت رو از دست داده. میتونستن تا ریوارد 2.9 تا ریوارد 3 هم بگیرن، ولی این میشه مال اون دسته از دوستانی که میخوان واکنش به نیم رو ببینن، نمیخوان رو نیم خارج بشن. که بهتون گفتم توی جلسه اختصاصی من راجع به این موضوع صحبت میکنم و بهتون میگم که اگر نخواستید روی نیم ببندید تا کجاها میتونید پیش برید و چطوری میتونید ریوارد بیشتر بگیرید. ولی این جلسه روی نیم میخوایم ببندیم و نقطه خروج و تارگت جذاب ما اینجاست، با وین ریت بالا، با دقت بالا. الان میخوام براتون مثالی رو بزنم که تریدینگ رنجمون شکسته میشه و ما بعد از تریدینگ رنج، بعد از شکستش، با هر ستاپ معاملاتی یه نقطه ورود داریم. اینجا بهمون لانگ میده. میخوایم معامله لانگ بگیریم، استاپمون رو با هر تکنیکی، با هر چیزی ست میکنیم. نقطه خروج میخوایم بدونیم کجاست. میخوایم روی نیم که دقت بالایی داره و خیالمون راحته اونجا خارج بشیم. چجوری این نقطه رو من باید برای اینجا ست کنم؟ بریم اول معامله رو بهتون نشون بدم که کجا ست میکنم. اینجا تریدینگ رنج من شکسته شده. من با هر استراتژی، با هر دلیلی اینجا نقطه ورودمه. استاپم هم رو میذارم پشت این پیارزد آبی رنگ که دارید میبینید. خب پشت این استاپ منه. حالا نقطه خروجم کجا باشه؟ برای نقطه خروجم این روند قبلی رو میبینید، از این بالا به پایین اومده. میخوام بدونم اصلاح اینه دیگه. میخوام ببینم تا کجا من میتونم روش حساب کنم. این تا کجا میخواد بره بالا. کاری که میکنم فیبو رو از این بالا، بالاترین شادو، به این پایین ترین شادو وصل میکنم و خط نیم رو علامت میزنم که خط نیم من اینجا میشه این. حالا من فیبو رو پاک میکنم که چارتم خلوت‌تر بشه و تارگتم رو میذارم پایین. همونطور که داخل تصویر میبینید ریوارد 1.9 تقریبا ریوارد 2 رو برای من داشته. نقطه خروج جذاب رو به من داده، ریوارد 2، و دقیقا از همین نقطه اصلاح داده تا نقطه ورود من. یعنی اینجا که ما خارج شدیم از اینجا اصلاح داده تا نقطه ورود من. حالا بعد رفته بالاترش هم زده، بعدم که اومده پایین استاپ زده. خب که دیگه میشه اصلاحات و تغییر روند و چیزایی که ما نمیخوایم درگیرشیم. میخوایم نقطه خروج دقیق داشته باشیم، خیال راحت، سودمون و پولمون رو بذاریم تو جیبمون. اینجا تقریبا نقطه ورود و استاپ جذاب و با کیفیتی داریم، بهترین حالت ممکن بوده و میبینیم که ریوارد دورم میتونیم بگیریم با چه دقتی. یعنی ببینید دقیقا خط نیم فیبو رو ببینید با شادو تاچ کرده، از اونجا ریخته. انقدر دقتش بالاست. حالا شاید بگین این تو گذشته است، راحت راجع به صحبت کردن. بله، تو گذشته راجع به صحبت کردن خیلی راحته، ولی من که دارم رو همینا سیگنال به شما میدم، دارم با همینا براتون معامله انجام میدم. از لایف ترید گرفته تا چالش و رشد حساب و نمیدونم سیگنال و چیزای مختلف، دیگه دیدین کیفیت کار به چه صورته و فقط باید نوت برداری کنید، برید اجرا کنید این نکاتو. قبلا بهتون گفتم، باز هم تاکید میکنم، اینا چیزایی که خودم استفاده میکنم. جای اینا رو نگفتن مثلا برم کپی کنم بخوام برای شما بذارم و یه چیزی تولید محتوا کرده باشم براتون، یه مطلبی گذاشته باشم. نه، تجربه شخصیه و چیزیه که روزانه، هفتگی، ماهیانه خودم دارم استفاده میکنم تو معاملاتم. به قول معروف میگن اون چیزی که واسه خودت میخوای برای بقیه بخوای، چیزی که خودم دارم استفاده میکنم و میدونم نتیجه میگیرید، میدونم کیفیتش بالاست، میدونم دقت داره، میدونم به درد چه افرادی میخوره. به خاطر این بهتون گفتم این جلسه به درد افرادی میخوره که نمیخوان خیلی ریسک کنن، میخوان نقطه خروج خیلی مطمئن داشته باشن، دقت بالا، وین ریت بالا داشته باشن. بچه‌ای که اسکالپر هستن این تکنیک خیلی بهشون کمک میکنه. این جلسه، این تکنیک فوق العاده است. اما حالت سوم، حالت آخر که بهتون گفتم، زمانی که داخل کانال هستیم، سقف و کف کانال داریم ترید میکنیم و کانالمون شکسته نشده. الان من یه معامله میخوام بگیرم و میخوام بهتون بگم تارگت خروجش چجوری با نیم فیبو ست میکنم.
به هر دلیلی با هر استراتژی من دوست دارم که اینجا وارد معامله شورت بشم و استاپ هم پشت همین قله‌ای که اینجا هست، سقف کانالمونه، اینجا بندازم. اما نقطه خروجم کجا باشه؟ آیا نقطه خروجم کف کانالم باشه؟ آیا این کف باشه؟ اینجا باشه؟ کجا باشه؟ من میخوام از خط نیم فیبو استفاده کنم، خیال راحت از معامله خارج بشم. کاری که میکنم خیلی ساده است. این حرکت آخرش بوده دیگه، حرکت قبلیش. از این شادو به این بالا میام علامت میزنم و خط نیمو که میشه اینجا مشخص میکنم، تارگت هم میذارم روی خط نیم. همونطور که میبینید ریوارد 2 و 26 2 رو برای من داشته، ریوارد 2 رو برای من داشته. معامله با کیفیت، جای مناسب معامله بسته میشه. من یکم بیارم جلوتر. بله خب اینجا بسته میشه. ادامش کانال من شکسته، اون کف شکسته شده، سود بیشترم داده. من نیمو میخواستم، درصد برد بالا رو میخواستم، نقطه خروج قوی و مطمئن رو میخواستم، خیال راحت. میخوام با خیال راحت ترید کنم، میخوام سودم رو بذارم داخل جیبم. پس این تکنیک به من کمک میکنه سودم رو بذارم داخل جیبم، به موقع خارج بشم، درگیر چیزای دیگه نشم و آماده بشم برای موقعیت‌های بعدی، آماده بشم برای اصلاحات بعدی. و اینجا دیگه حسرت نمیخورم که زود از معامله خارج شدم. اگر ریوارد کمی گرفتم، نقطه ورودم بد بوده، استاپم بد بوده، وگرنه نقطه خروج با کیفیتیه، نقطه خروج مطمئنی. اشتباه نیستا. خیلیا این تکنیک به دردشون میخوره و همینو میخوان. میدونم که خیلیا همینو میخوان و بهتون کمک میکنه. و اما این نکته طلایی رو من گذاشتم آخر ویدیو بهتون بگم، بچه‌ای که همراه من بودن تا اینجا. آیا براتون سوال نشده چرا نیم خارج میشیم؟ چرا 618 که قبلا گفتیم خیلی قدرت زیادی داره، چرا رو 618 خارج نمیشیم؟ آیا براتون سوال نیست؟ آیا تو مثالایی که زدم 618 رو ندیده بود؟ چرا؟ به همون دلیلی که برای نقطه زنی و نقطه ورود بهتون گفتم یه وقتایی 618 تاش نمیشه. به همون دلیل ما اینجا روی 618 ست نمی کنیم، چون میخوایم با درصد زیادی، درصد برد زیادی نقطه خروج بذاریم. میخوایم وین ریت بالا رو، میخوایم خیال راحت باشیم، نمیخوایم اون یه ذره رو هم ریسک داشته باشیم، میخوایم خیالمون راحت باشه. به خاطر همین روی نیم ست میکنیم، ولی میتونیم روی 0618 هم ست کنیم. اینم بهتون بگم ریوارد بیشتر، مثلا این معاملاتی که ریوارد تقریبا 2 و خورده ای داشته، 3 و خورده ای رو میتونیم روی 618 داشته باشیم. و پیشنهاد من همین نیمه. اگر قرار این تکنیک رو استفاده کنین، روی نیم بذارید. تکنیک های بعدی، چیزهای دیگر رو میتونید استفاده کنین، ریوارد های بیشتر بگیرید، تغییرش بدید. یه نکته دیگه که اینم نکته طلایی ولی دوست دارم اینو بدونید، اینه که اگر همپوشانی داشتیم MA 50 که تو جلسات قبل بهتون گفتم، با خط نیم یا 618 دیگه اون نقطه خروج عالیه، عالیه. یعنی اصلا شک نکنید، خارج بشید. یعنی یه ذره دو دل بودید، خارج بشید، خیال راحت، سودو بذارید داخل جیبتون. اشتباه نکردید. کم سود کردن، البته کم سود کردن که دارم بهتون میگم سود منطقیه. این سود منطقیه. بهتر از اینه که استاپ بخورید یا اینکه الکی ریسک فری بخورید، سودتون از دست بره. چون این سودی بوده که حقتون بوده و درست بوده. همون لحظه اون سودو بذارید داخل جیبتون درسته و نباید از دستش بدید. این سودا رو قدرشو ندونید، بعدن حسرتشو میخورید، بعدن ضرر میدید و پشیمونی دیگه فایده نداره. مرسی که این جلسه رو دیدید، تا اینجای کار همراه من بودید. خیلی جلسه کاربردی. امیدوارم تک تک نکات رو نوت برداری کرده باشید، روی مثال ها برید تمرین کنید خودتون. و همونطور که میدونید دوره سی 16 تا تکنیک بهتون دادم که تک تک این تکنیک ها چیزایی که شخصا استفاده میکنم، کیفیتش بالاست. نقطه ورود، استاپ با کیفیت و نقطه خروج با کیفیت، نقطه خروج خوب.
این 16 تا تکنیک اینا رو به شما میده که کیفیت معاملاتتون میره بالاتر، ریوارد بهتر، وین ریت بهتر و در نتیجه رشد حسابه راحت‌تر اتفاق میفته، با کیفیت تر میشید. و شما این 16 تا تکنیک رو باید بتونید داخل استراتژی شخصیتون جا بدید. اگر استراتژی بلد نیستید بسازید یا ندارید، باید به فکرش باشید که حتما استراتژی رو طراحی کنید که در آینده آموزشش رو براتون میذارم. اما تا اون موقع سعی کنید سرچ کنید راجب ساخت استراتژی اطلاعات به دست بیارید و این تکنیک ها رو استفاده کنید. اگر از کسی استراتژی کپی کردید، سعی کنید این تکنیک ها رو داخل اون استراتژی استفاده کنید. مطمئن باشید کیفیت میره بالاتر و میتونید نتیجه بهتری بگیرید. دوره EST هنوز تموم نشده، مطالب ادامه دارن. ما تازه نقطه خروج یا تارگت گذاری استارت زدیم. چند جلسه دیگه همراهتون هستم و آموزش‌های خیلی درجه‌ای که براتون دارم، نکاتیه که باید بدونید و یه تارگتایی باید ست کنید که بعد از معامله لذت ببرید، بگید عجب نقطه خروجی داشتم، عجب تارگتی زد و دوست دارم به این حد برسید و میرسید. تمرین کنید، ببینید تمرین میخواد، زمان بذارید براش، تمرین کنید نتیجهش رو میبینید. اگر من تونستم، نمیگم همه شما میتونید ولی میتونید، تلاشتون رو بکنید. من تونستم، شما میتونید. من کار خیلی عجیب غریبی نکردم، تازه من بدون مربی و آموزش و این اطلاعات همه رو رفتم خودم تجربه کردم، ضرر دادم تا بهش رسیدم. ولی شما الان دیگه این آموزش آماده، بهتون گفتم لقمه آماده در اختیارتون قرار گرفته و میتونید بهترین نتیجه رو بگیرید. مرسی که همراه من بودید. سابسکرایب و لایک و کامنت فراموش نشه. پیج اینستاگرام حمایت کنید و لایک و کامنت این پست، این ویدیو یادتون نره، خیلی مهمه. انرژیاتون نیفته، همراه من باشید.